سلام، به نگاه سیاسی امروز خوش آمدید. امروز در جهانی زندگی می کنیم که هر روز پدیده‌ای تازه در آن ظهور پیدا می کند و ابزارهای ارتباطی گسترده تر می گردد و زندگی در عصر ارتباطات و دنیای مدرن خواسته یا ناخواسته در زندگی عامه مردم رخنه کرده و چه بخواهند و چه نخواهند عضوی از این دنیای مجازی شدند. در ایران استفاده از این ابزار و اینترنت دارای تعاریف خاص و گوناگون است و بحث فیلترینگ در استفاده از اینترنت و ابزارهای جانبی که وابسته به این شبکه جهانی است هر روز گسترده تر می گردد که این مسئله به مرور از سایت‌های نامتعارف شروع و به سایت‌های خبری و شبکه‌های اجتماعی رسید و در تازه ترین آنها ابزارهای ارتباطی مانند ویچت را نیز شامل شد. بر اساس مصوبه جلسه کارگروه مصادیق محتوای مجرمانه شورای فیلترینگ از هفته گذشته، اپلیکیشن موبایلی ویچت فیلتر شد و دسترسی به آن بدون ابزارهای نظیر فیلتر شکن محدود گردید و عملاً پس از فیسبوک، توییتر، یوتیوب و گوگل پلاس، ویچت هم به فهرست عناصر ارتباطی فیلتر شده در ایران اضافه شد. مقامات نظام جمهوری اسلامی همانند تمامی اتفاقاتی که در عرصه جهانی صورت می‌گیرد اعلام کردند که در ظهور و بروز ویچت که توسط یک شرکت چینی تهیه و به دنیا معرفی شده است، باز هم صهیونیست‌ها قرار دارند و ابزار جاسوسی آنان از مردم ایران است. در این زمینه لاله افتخاری نماینده اصولگرای مجلس گفته است در مفصارهای ارتباطی تلفن‌های همراه را باید فیلتر کرد، چرا که این ابزارها به نظام ضربه می‌زند و ابزارهایی از این قبیل به غیر از مسائل جاسوسی مسائل اخلاقی نیز ایجاد می‌کند. در این رابطه نقش دولت اعتدالگرا بسیار تعیین کننده است، زیرا شبکه‌های اجتماعی و نحوه برخورد با آن یکی از چالش‌های اصلی دولت روحانی در مواجهه با وعده‌هایی است که وی و یارانش قبل و بعد از انتخابات 24 خرداد به مردم دادند. حسن روحانی، هفتمین رئیس جمهور ایران، پیش از انتخابات ریاست جمهوری در خصوص استفاده از شبکه‌های اجتماعی و بحث فیلترینگ گفته است خیلی از اقدامات علیه آزادی فضای مجازی که توسط افراد و نهادهای خاص صورت می‌گیرد مقاصد خیرخواهانه ندارد و سیاسی است. وی در آن زمان با انتقاد از این نهادها می‌گوید کاش طرفداران فیلتر کردن توضیح می‌دادند که در محدود کردن دسترسی مردم به کدام خبر موفق بودند. فیلترینگ گسترده جز اینکه دیواری بی‌اعتمادی میان مردم و دولت را بیشتر و بلندتر می‌کند و به اقتصاد ما ضربه می‌زند، خاصیت دیگری ندارد. با وجود این سخنان باز هم مشاهده می‌شود که دولت حسن روحانی برخلاف برخی از شعارهای انتخاباتی خود عمل و بحث فیلترینگ را دنبال می‌کند تا وعده وی برای دسترسی ایرانیان به اطلاعات جهانی در حد حرف باقی بماند. در خاتمه باید گفت با توجه به اینکه در هر روز ابزار ارتباطی تازه‌ای قدم به عصر ارتباطات می‌گذارد، باید منتظر ماند و دید که فیلتر شبکه‌های اجتماعی و ابزارهای ارتباطی در این فهرست تا چه شماره‌ای ادامه پیدا خواهد کرد و بدون تردید دور شدن دولت حسن روحانی از تحقق شعارهای انتخاباتی در آینده به چالشی بزرگ برای وی بدل خواهد شد.